آن حضرت صلی الله علیه و سلم میفرماید وقتی اولین شب ماه مبارک رمضان فرا میرسد فتحت ابواب الجنه، درهای بهشت باز میشه. دو و غلقت ابواب النار، دروازه های جهنم بسته میشه، حتی یه دروازه هم باز نیست. اینا نعمت کمیه. صفدت مردة الجن و شیاطین متمرد و سرکش، اونهایی که باعث میشن بندگان خدا به الله نرسن، اونها رو در قل و زنجیر میکنن که شما دیگه حق ندارید به بنده من نزدیک بشید، شما مانع وصل شدن بنده به من نشید. بعد تو این مسیر دعوتنامه خداوند موانع رو برداشته، دزدها رو، راهزنها رو، مردة الجن رو، شیاطین رو، همه رو صفدت، اونها رو در قل و زنجیر کرده. جالب ترش رو بشنوید. و ینادی مناد یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر. هر شبی از شبهای رمضان یک منادی از جانب الله، یک فرستاده از جانب الله صدا میزند یا باغی الخیر اقبل، ای کسی که دنبال خیر و برکتی، بیا پیش من. اقبل، بیا جلو، بیا بردار. این ماه پر از فرصته، پر از نعمته. در یک شبش میتونی 82 سال 83 سال رو طی بکنی. هر فرضش 70 فرض حساب میشه. آخه دیگه معادلات ریاضی نیست. همه جا اینجا همه معادلات رنگ میبازه. معادلات آسمانیه. هر نفلی فرض حساب میشه، هر فرضی 70 فرض حساب میشه، هر ذکری 70 ذکر، هر صدقه‌ای، هر افطاری که میدی اصلا اونا قابل حساب نیست. والله یضاعف لمن یشاء. کسی که یک روزه‌داری رو افطار بدهد گویا روزه گرفته. یا باغی الخیر اقبل، کسی که دنبال خیر و برکتی، بیا جلو، این فرصت برات فراهم شده، این سفره پهنه. و یا باغی الشر اقصر، ای طالب بدیها، ای کسی که همش دنبال گناه و معصیتی، اقصر، کوتاه بیا. چقدر واژه قشنگی و خدای قسم رسول الله صلی الله علیه و سلم به کار برده. یا باغی الشر اقصر، این میگه که اخجل، خجالت بکش، بمیر. نه، حتی نمیگه توبه کن، اگرچه که در جاهای دیگه توبه کردن اومده، ولی اینجا واژه بسیار عاطفیه به کار میبره به نظر من. یا باغی الشر اقصر، کوتاه بیا. بس 11 ماه هر کار کردی، الان کوتاه بیا. اینو گوش بده، از همه قشنگتر. ولله عتقاء من النار و ذلك فی کل لیله. هر شبی از شبهای رمضان خدای متعال تعدادی آزاد شده از جهنم قرار میده. تعدادی آزاد شده جهنمی داره هر شب. و ذلك کل لیله، هر شب رمضان، مخصوص شب اول و شب آخر نیست. هر شبی از رمضان خدای متعال میگه تعدادی عفو عمومی از زندان جهنم. هر کسی که این ویژگی رو داره، عفو خدا بهش میخوره. هر شبی از رمضان آزاد شدگانی از جهنم داره. من و شما جزو آزاد شدگان کدوم شب رمضان هستیم؟ بله.